موقع خرید ماشین های کار کرده چطور فنی ماشین رو بررسی کنیم که کلاه سرمون نره. این معامله‌گرهای ماشین چطور ماشین ها رو انتخاب میکنن. توی این ویدیو خدمتتون میگیم چطوری بدون مکانیک و بدون دستگاه دیاگ فنی یک ماشین دست دوم رو بررسی کنی. پس افتخار بده، در ادامه با ما همراه باش. خیلی مخلص. عرض سلام و عرض ادب. خیلی خوش اومدید به کانال برخودرو حاجیان. خیلی از عزیزان موقع خرید ماشین‌های دست دو ماشین رو کارشناسی رنگ میبرن که تشخیص بدن ماشین رنگ شدگی و ضربه دارد یا ندارد. کارشناسی رنگ بردن کار خوبیه ولی کافی نیست. اگر شما موقع خرید خودرو یک ماشین با موتور و گیربکس خراب انتخاب کنید، حسابی خرج روی دستتون میذاره و حسابی گرفتار اون ماشین میشید. از این مکانیکی به اون مکانیکی، از این تعمیرگاه به اون لوازم یدکی. به این خاطر موقع انتخاب ماشین شما باید دقت کنید که یک ماشین یا یک خودروی خوب با موتور و گیربکس سالم انتخاب کنید. توی این ویدیو نکاتی رو خدمتتون عرض کنیم که اگر موقع انتخاب ماشین به اونا توجه کنید، یک ماشین خوب خریداری میکنید. دوستان، اولین مورد که هنگام خرید ماشین‌های دست دوم باید بررسی کنید، تشخیص سالم بودن موتور اون ماشین هست. 90% ایرادهای مربوط به انجین یا موتور ماشین یک علامت مشترک دارن و اون خروج دود آبی یا خاکستری از اگزوز ماشین هست. بدون نیاز به مکانیک یا بدون نیاز به هیچ دستگاهی شما با یک انگشت راحت میتونی تشخیص بدی که این موتور ماشین ایراد دارد یا ندارد. اگزوز رو در بررسی کن. اینطور اگر موتور ماشین سالم باشه باید وضعیت اگزوزش به این صورت باشه. اگر اگزوز ماشینتون دوده چرب داشت، موتور روغن سوزی داره. اگر دوده خشک داشت، موتورتون بدسوزی داره. اون ماشین میتونه خرج روی دستتون بذاره. دوستان، اگر دیدی ماشین اگزوزش نو شده، اون موقع دیگه به دوده زدن دقت نکن. باید ماشین روی 2 گاز محکم بدی، دور موتور رو تا 5 بالا بیار و ببین ماشین دود آبی یا دود خاکستری داره. وقتی ماشین رو به لحاظ دود زدن اگزوز یا دود کردن موتور بررسی کردید، تشریف بیارید و دور و بر موتور رو چک کنید که آیا آثار روغن ریزی یا نشتی آب وجود دارد یا ندارد. مخصوصا سمت تسمه ها. اگر سمت تسمه ها شما آثار نشتی آب ببینید، احتمال داره که واتر پمپتون نشتی داشته باشه و خرج روی دستتون میذاره. نکته بعدی که باید به اون توجه کنید صدای موتور. دوستان، صدای موتور باید یک صدای یک نواخت باشه. اگر موقع کار کردن دیدید موتور ماشینتون صدای تالاق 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 میده یا صدای جیر جیر میده، اون موتور میتونه خرج روی دستتون بذاره. دوستان، نکته بعدی که موقع بررسی موتور یا انجین باید به اون دقت کنید، رنگ آب رادیاتور ماشینتون هست. آب رادیاتور ماشینتون نباید چرب باشه. برای اینکه شما خیلی راحت تشخیص بدید اون موتور ایراد داره یا نداره، آب رادیاتورش رو یک بررسی کنید. اگر این آب رادیاتور آثار چربی داشت، اون موتور خطرناکه، خرج رو دستت میذاره. اونو نخری خیلی بهتره. دوستان، دومین کاری که موقع خرید ماشینای کار کرده باید انجام بدید، بررسی سلامت یا سالم بودن گیربکس اون ماشین هست. خرابی گیربکس چه توی ماشینای دنده اتومات و چه توی ماشینای دنده دستی 2 علامت اصلی داره. علامت اول تق زدن یا شوک وارد شدن به اتاق ماشین موقع تعویض دنده از 1 به 2 یا از دنده 2 به دنده 3 هست. علامت دوم خرابی گیربکس هم خوندن گیربکس، یعنی وجود صداهای اضافی موقع گاز دادن از ناحیه گیربکس ماشین هست. پس اگر ماشین کارکردی رو خواستید بخرید و موقع دور زدن دیدید ماشین تقه میزنه و درست دنده عوض نمیکنه، اون ماشین میتونه هزینه و خرج روی دست شما بذاره. دوستان، سومین مورد که موقع خرید ماشین‌های دست دو باید به اون دقت کنید، بررسی سالم بودن سیستم تعلیق اون ماشین هست. رفقا، برای اینکه سیستم تعلیق ماشین یا جلوبندی رو بررسی کنید، ماشین رو بیارید توی کوچه باهاش یه دور بزنید. چرا توی کوچه؟ چون که توی کوچه ها سر و صدا کمتره و بهتر میتونید صداهای تعلیق ماشین رو تشخیص بدید.
تست اولی که شما باید انجام بدید اینه که با ماشینتون روی دستاندازها و چاله چوله ها برید که ماشاءالله ما کم نداریم توی کوچه هامون. روی سرعتگیرا تشریف ببرید ببینید ماشینتون تالاق طلوق دارد یا ندارد. بررسی دوم به این صورتی که توی کوچه ها فرمون رو تا آخر بچرخونید و گوش بدید که آیا موقع چرخوندن فرمون صدای تالاق تالاق یا تق تق از سمت چرخا می آید یا نه. اگر از سمت چرخا موقع فرمون چرخوندن صدا اومد، سیبک ها ایراد دارن و میتونن هزینه براتون درست کنه. خب این سمت چپ میبینید که مشکلی از این بابت نداره. حالا یک دورم باید سمت راست بزنید. دور میزنید و گوش میدید که آیا صدای تالاق طلوق از سیبک ها میاد یا نه. حالا دوستان یک نکته دیگه خدمتتون عرض کنم. برای تست سلامت سیستم ترمز ماشین، برای اینکه تشخیص بدید دیسکای ماشینتون سالمن یا ایراد دارن، باید سرعت ماشین رو برسونید به 50 تا 60 کیلومتر، ترمز بزنید. اگر موقع ترمز گرفتن، یعنی زمانی که پاتون روی پدال ترمزه، ماشین لرزید و ترمز گرفت، دیسکای ایراد. برای تست جلوبندی و تنظیم فرمون شما باید سرعت ماشینتون رو برسونید به 50 تا 60 کیلومتر و فرمون رو رها کنید. سرعت رو برسون به 50 60 کیلومتر، فرمون رو رها کن. ببین ماشین به یک طرف کشیده میشه یا نه. اگر موقع سرعت دادن و رها کردن فرمون ماشینتون به یک سمت کشیده میشد، دو تا احتمال وجود داره: یا ماشینتون توی سیستم تعلیق ایراد داره و یا اینکه تنظیم فرمون نیست. دوستان کلا ایرادهای مربوط به سیستم تعلیق و جلوبندی ماشین شما یک علامت مشترک داره و اون وجود صدا توی اتاق در حال حرکت هست. پس اگر میخواید ماشین‌های کار کرده و دست دوم بخرید، با اون ماشین بهتر یک دور بزنید و دقت کنید که آیا صدا توی اتاق میاد یا نمیاد. توی این ویدیو سعی کردیم علامت‌ها و نکات مهمی رو که موقع خرید خودرو باید شما اطلاع داشته باشید رو خدمتتون عرض کنیم. اگر نکته‌ای رو از قلم انداختیم حتما توی کامنت‌ها بنویسید که هم خودم و هم سایر دوستان از اون استفاده کنیم. بهتون پیشنهاد میکنم این ویدیو رو ببینید. توی این ویدیو ما دلایل کم شدن روغن موتور رو خدمتتون عرض کردیم. همچنین خدمتتون عرض کردیم که چه روغنی توی ماشین بریزی که کم نکنه. هدف ما کاهش هزینه‌های تعمیر نگهداری ماشین شماست. پس اگر اتفاقی ما رو می‌بینید لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنید و اگر ویدیومون براتون مفیده با لایک به ما انرژی و انگیزه میدید. ان هر جای دنیا هستید شاد و پیروز باشید، تو راه نمونید. دمتون گرم.